طرز تهیه پلو شوشتری یک غذای سنتی، متفاوت و بسیار خوشمزه. مواد لازم: برنج 3 پیمانه، لوبیای چشم بلبلی پخته شده 1 پیمانه، شوید تازه خرد شده 200 گرم، کنسرو تن ماهی 2 عدد و یا به جاش میتونید از گوشت چرخ کرده و یا سینه مرغ پخته شده استفاده کنید به مقدار 300 گرم. پیاز خرد شده نگینی 1 عدد بزرگ، سیر رنده شده 4 حبه، پودر زردچوبه 1/2 قاشق چایخوری، پودر فلفل سیاه 1/2 قاشق چایخوری، زعفران دم کرده 2 قاشق غذاخوری. ابتدا برنج رو به همراه 2 قاشق غذاخوری نمک در آب ولرم برای 2 الی 3 ساعت خیس کنید. در یک تابه پیازها رو سرخ بکنید تا طلایی بشن. سپس ادویه‌جات شامل پودر زردچوبه و فلفل سیاه رو اضافه بکنید و چند ثانیه تفت بدید. سپس تن ماهی رو به مواد اضافه کنید یا گوشت چرخ کرده یا سینه مرغ پخته شده رو اضافه کنید و کاملا له کنید و تفت بدید. بعد از چند ثانیه تفت دادن، سیر رنده شده رو اضافه کرده و مخلوط کنید. همینطور لوبیای پخته شده رو اضافه کنید و مخلوط کنید. سپس شوید رو اضافه کرده. نمک رو به میزان لازم اضافه کنید و مواد رو کاملا با هم مخلوط کنید. سپس در تابه رو گذاشته از روی حرارت برداشته و کنار بگذارید. جداگانه آب رو در یک قابلمه به جوش بیارید. بعد از جوشیدن آب 1 قاشق چایخوری پر نمک به آب اضافه کنید. سپس آب برنج رو گرفته و برنج رو به آب جوش اضافه کنید و اجازه بدید برنج نیم پز بشه که حدود 10 دقیقه زیر حرارت ملایم رو به بالا طول میکشه. بعد از نیم پز شدن برنج رو آبکش کنید. ته قابلمه رو روغن بریزید. تدیگ مورد علاقتون شامل حلقه‌های سیب زمینی و یا نون و یا برنج رو مستقیم ته قابلمه اضافه کنید و 1 لایه برنج و 1 لایه از مواد تابع داخل قابلمه بریزید تا قابلمه پر بشه. مقداری روغن و یا کره آب شده روی برنج اضافه کنید. سپس زعفران دم شده رو روی برنج بریزید. روی قابلمه رو دم کنی بذارید و اجازه بدید برای 40 الی 45 دقیقه زیر حرارت ملایم پلو دم بکشه. بعد از این مدت پلو آماده سرو هستش.